بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد استراق سم شیاطین صحبت خواهیم کرد که آیا شیاطین این قدرت دارند که اخبار آسمان رو استراق سم بکنند یا خیر؟ در زمانهای قدیم قبل از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث بشند، جن و جنیان صعود میکردند به آسمان ها و اخبار آسمان ها استراق سم میکردن تا اینکه بدونند چه اتفاقاتی میفته و چه اتفاقاتی قراره بیفته. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ما خبر داده که کیفیت استراق سمع شیاطین چگونه بوده و چگونه استراق سم میکردن. ابو هریره روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند اذا قضى الله الامر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان. میگه وقت خداوند امری رو به حساب قضا میکردن و امر میکردن به چیزی در آسمان، اذا قضى الله الامر فی السماء، وقتی خداوند امر میکردند در آسمان به چیزی و به فرشتگان این امر میکردند، ضربت الملائکة باجنحتها خضعانا لقوله، فرشتگان از روی اطاعت و فرمانبرداری بالهای خودشون رو از روی تسلیم و فرمانبرداری به هم میزدند. کأنه سلسلة علی صفوان، مانند اینکه زنجیری بزنی روی یک سنگ صاف و به حساب نرم، یعنی اینطوری صدا میداد. فاذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم، وقتی خداوند امر میکردن خب فرشتگان دیگه طوری هست که دلهاشون به لرزه میافتاد. میگفتن ماذا قال ربكم، میگه پروردگارتون چه امر کردن؟ اونها پاسخ میدادن به اون کسی که این حرفو میزد، قال الحق، امر به حق کردند، و هو العلی الکبیر، و او پروردگاری بسیار بلند مرتبه و بزرگ است. فیسمعها مسترق السمع و مسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض. میگه اونهایی که شیاطینی که استراق سمع میکردند میشنیدند و اون کسانی که یا شیاطینی که روی هم بودند و استراق سمع میکردند میگه سفیان با دستش اشاره میکرد که چگونه اونها روی هم به سوی آسمان میستادن تا اینکه استراق سمع بکنند. میگه وقتی که اینها روی هم سوار بودند و استراق سمع میکردند، حالا کلمه میشنیدند، اونی که بالا بود و به پایینیش میگفت، همینطوری یکی یکی تا اینکه به آخری میرسید، تا اینکه استراق سمع که میشد اونها میومدن و به ساحر یا اون کاهن القا میکردن. در خیلی از موارد بود که قبل از اینکه این
استراق سم صورت بگیره و این حرف رو انتقال بدن به اون شخص پایینی یا به اون ساحر و کاهن، شهاب سنگ هایی فرستاده میشد بر اینها و اونها را نابود میکرد و احتمال هم داشت که اون استراق سم صورت میگیرید و اون حرف رو انتقال میداد قبل از اینکه شهاب سنگ رو در به حساب در بر بگیره و او رو نابود بکنه. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که این حرفی که میگرفتند با 100 تا دروغ چی میکردن؟ مخلوط میکردن. پس یک حرف رو با 100 تا دروغ مخلوط میکردن و میگفتن که آیا به ما گفته نشد در روز فلانی و فلانی چنین و چنین؟ و ممکنه که این یک حرف که میگرفتند مصداقیت پیدا میکرد و دیگه همه میگفتن که بله این حرفش درسته و غره میشدن به همین یک حرف و هرچی دروغ هم دیگه میگفت دیگه تأثیر بر اون نداشت. بلکه رسول الله صلی الله علیه و سلم باز خبر به ما دادند که این استراق سم اولی خیلی سخت و دشوار بوده. پیامبر صلی الله علیه و سلم باز به ما خبر دادند که استراق سم دیگری هم بوده که شاید آسان‌تر بوده از اولی و اون این که شیاطین گوش میدادن به فرشتگانی که نازل می شدن و می اومدن به روی ابرها. به اون اموری که خداوند مقدر کرده. در حدیث آمده که حضرت عایشه صدیقه از پیامبر صلی الله علیه و آله روایت کرده و می‌فرمودند که الملائکه تتحدث فی العنان، میگه فرشتگان صحبت میکنن در ابرها. فی العنان یعنی همون ابرها. به اون بالامر یکون فی الارض، به اون امری که در زمین قرار اتفاق بیفته. فتستمع الشیاطین الکلمه، میگه شیاطین این حرف رو میگیرند، استراق سم میکنند. فتقرها فی اذن الکاهن کما تقر القاروره فیزیدون معها 100 کذبه. شیاطین این حرف رو میگرفتن و در گوش اون کاهن یا اون ساحر قرار میدادن. کما تقر القاروره، مانند خالی کردن آب در شیشه، یعنی اون گونه اون حرف رو در گوش اون کاهن خالی میکردن. فیزیدون معها 100 کذبه، و این یک حرف رو با 100 دروغ چی مخلوط میکردن. فلما بعث النبی صلی الله علیه و سلم زیدت الحراسة فی السماء. این قبل از بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم این گونه بوده استراق سم. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند، خداوند حراست آسمان ها زیاد کردند برای منع استراق سم و در سوره جنیان خودشون به این امر اقرار نمودند که و انا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شدیدا و شهبا. میگه ما آسمان رو لمس کردیم و متوجه شدیم که فوجدناها ملئت، که پر شده از حراست شدید و از شهاب سنگ ها. و انا كنا نقعد منها مقاعد للسمع. بی قبلا ما به انتظار می نشستیم. کنا نقعد منها یعنی در آسمان ها برای استراق سمع جایگاه داشتیم و برای اینکه استراق سمع بکنیم.
فمن یستمع الان یجد له شهابا رصدا. اما امروزه اگر کسی بخواد استراق سهم بکنه، شهاب سنگی را خواهد دید که منتظر استراق سهم اونهاست و فوراً به طرف اونها شلیک میشه. در زمان جاهلیت مردم فکر میکردن و گمان میکردن که حالا دیدن این شهاب سنگ ها سببش تولد شخصی عظیم و بزرگ است. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از اینکه مبعوث شدند برای اونها بیان کردند و سبب حقیقی و واقعی این امر رو بیان کردند تا این خرافاتی که بین مردم رواج پیدا کرده از بین بره و در زمان جاهلیت بوده. عبدالله بن عباس میگه که اخبرنی رجل من اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم من الانصار انهم بینما هم جلوس لیلة مع رسول الله صلی الله علیه وسلم رمي بنجم فاستنار فقال لهم رسول الله صلی الله علیه وسلم ماذا كنتم تقولون في الجاهلیة اذا رمي بمثل هذا. میگه عبدالله بن عباس میگه که مردی از اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم که از انصار بود به من خبر داد که شبی نشسته بودیم با رسول الله صلی الله علیه وسلم که شهاب سنگی رو دیدیم، یا اینجا میگه به نجم فاستنار، رمیه به نجم، ستاره‌ای رو انداختن که روشن شد، یعنی شهاب سنگی بود که روشن شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم به اون اصحاب فرمودند که ماذا کنتم تقولون فی الجاهلیة اذا رمی بمثل هذا. در جاهلیت شما نظرتون چی بود و چی میگفتید که اگر این اتفاق میافتاد و این شهاب سنگ رو میدیدید چی میگفتید؟ قالوا الله و رسول اعلم. اونها گفتن که خدا و پیامبرش بهتر میدونند. كنا نقول ولد اللیل رجل عظیم. ما میگفتیم که امشب مرد عظیمی متولد شده یا شخص بزرگی فوت شده. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که فانها لا یرمى بها لموت احد ولا لحیاته. هرگز برای مرگ کسی یا زندگی کسی یا تولد کسی این شهاب سنگ انداخته نمیشه. ولكن ربنا تبارک و تعالی اسمه اذا قضى امرا سبح حملة العرش. اما پروردگار ما تبارک و تعالی هرگاه امری رو قضا میکردن و امری رو میدادن سبح حملة العرش، حمله عرش تسبیح میگفتند. سپس اهل سما و اهل آسمان تسبیح میگفتند. یعنی بعد از حمله عرش خلاصه همینطور تا بیاد پایین پایین همینطوری همه تسبیح میگفتند و میگفتند که به حمله عرش میگفتن ماذا قال ربكم فیخبرونهم ماذا قال. به اونها خبر میدادن که چی گفته پروردگار، تا اینکه فیستخبر بعض اهل السماوات بعضا، خبر به اهل آسمان و میرسید، تا اینکه خبر به آسمان دنیا میرسید. آسمان به آسمان همینطوری پایین میومد تا اینکه خبر به آسمان دنیا میرسید. فتختف الجن السمع. اینجا بود که جنیان استراق سمع میکردن و این حرف رو میگرفتن. فیقذفون الى اولیائهم ویرمون به. و اونها هم به اولیای خودشون که همون به حساب کاهنین و سحره بودند این سخن رو میرسوندند. فما جاءوا به على وجهه فهو حق. اون خبری که از آسمان میگرفتن وقتی به اونها میدادند همون خبر حق بود، درست بود، خبر درست رو میرسوندند. ولکنهم یقرفون فیه و یزیدون. اما اونها چیکار میکردن؟ میومدن و
این حق رو میگرفتن، این حرف حق رو میگرفتن و دروغ رو به اون اضافه میکردن و هرچی دل خودشون میخواست همون اضافه میکردن. پس طریقه استراق سم دوم این گونه بوده و این گونه استراق سم میکردن. اما مسئله بعد، آیا جن میتونه که به شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیاد، به صورت رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیاد؟ ما گفتیم که جنیان قدرت بسیار عظیمی دارند و قدرت هایی دارند که از تخیلات ما بالاتره و ما فکرش هم آدم نمیتونه فکرشو بکنه که چنین قدرت های خداوند به این موجودات داده. و قبلا اشاره کردیم که جنیان این قدرت رو دارن که به شکل هر حیوانی دلشون بخواد در بیاد یا به صورت هر انسانی میتونن در بیان. اما هرگز اونها نمیتونند که به شکل و شمایل رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیاند. در صحیحین از انس روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی. کسی که در خواب منو ببینه در حقیقت منو دیده، زیرا شیطان نمیتونه که خودشو به شکل من در بیاره. در صحیح بخاری اومده و این الشیطان لا یتراءی بی، زیرا شیطان نمیتونه خودشو به شکل من در بیاره. در روایت ابو سعید اومده که من رآنی فقد رأى الحق فإن الشیطان لا یتکوننی. کسی که مرا در خواب ببینه حقیقت رو دیده، زیرا شیطان نمیتونه که به شکل من در بیاد. در صحیحین از روایت ابو هریره اومده که ولا یتمثل الشیطان بی، شیطان نمیتونه خودش رو به شکل من در بیاره. در صحیح مسلم از حدیث جابر اومده که من رآنی فی المنام فقد رآنی انه لا ينبغي للشیطان ان یتمثل فی صورتی. کسی که در خواب منو ببینه در حقیقت منو دیده، زیرا شایسته نیست که شیطان خودشو به شکل من در بیاره. یعنی شیطان نمیتونه خودشو به شکل من در بیاره. البته از ظاهر این احادیث اومده که به شکل رسول الله شیطان نمیتونه خودشو در بیاره، اما این امر باعث نمیشه که شیطان در خواب بیاد و بگه که مثلا من رسول الله هستم و یعنی ادعا بکنه. ممکنه این ادعا را بکنه، ولی در حقیقت شیطان نمیتونه که خودشو به شکل رسول الله در بیاره، در شکل واقعی رسول الله بیاره. ولی ممکنه ادعا بکنه که بله من رسول الله هستم و بعضی ممکنه بگن که من رسول الله در خواب دیدم. پس اگر اون خوابی که شخص در خواب میبینه رسول الله را، باید با اون صفت که از رسول الله وارد شده مطابقت داشته باشه. اگر مطابقت داشته باشه با شکل و شمایل رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس همون خوابش درست بوده، وگرنه اون خواب بیهوده است. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که راهیان راه حق باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه میزنه به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.